سلام، خیلی به کلین شیت خوش اومدید. من امیرحسین هستم و امروز میزبان شما. بدون هیچ معطلی بریم سراغ اخبار امروز. اکثر اخبار امروز به نقل و انتقالات دنیای فوتبال اختصاص داره. ژرمی دوکو تو انتقال 60 میلیون یورویی از رن به منچستر سیتی پیوسته. قرارداد اون با سیتیزن ها 5 ساله است. تیری هنری در تمجید این بازیکن گفته تنها کاری که وقتی ژرمی میخواد دریبلتون کنه باید انجام بدین دعا کردنه. اینجا رو داشته باشید. آیمریک لاپورت تو انتقالی به ارزش 30 میلیون یورو به النصر عربستان پیوست. دستمزد لاپورت تو النصر عربستان حدود 27 میلیون دلاره که معاف از مالیات هم هست. به این ترتیب دستمزد هفتگیش چیزی حدود 600,000 دلاره. شهاب زاهدی باید از ایشون عبور کنه که به دروازه النصر برسه. با اعلام رسمی باشگاه چلسی، دیوید واشنگتن مهاجم سانتوس به جمع‌آبیای لندن پیوست. قرارداد واشنگتن با چلسی تا سال 2030 اعتبار داره. کلاً تادبولی به قرارداد زیر 6-7 سال اعتقادی نداره. باشگاه بارسلونا اعلام کرد پدری ستاره 20 ساله اسپانیاییش به دلیل مصونیت از ناحیه ران پای راست خودش چند هفته از میادین دوره. حالا ژاوی تو ترکیب خیلی دستش باز بود، بازیکناش هم همینجوری مصون میشن. با یه فاصله کوتاه از اعلام مصونیت میسون ماونت، لوکشا به سرنوشت مشابهی دچار شده. لوکشا دچار مصونیت عضلانی شد و تا چندین هفته قادر به همراهی منچستر یونایتد نیست. این خبر علاوه بر تنهاگ واسه ساوتگیت هم ناخوشاینده، چرا که تیم ملی انگلیس به زودی باید دیدارهای خودش رو تو مرحله مقدماتی یورو 2024 برگزار کنه، ولی اوضاع خوبی تو خط دفاعی نداره. فابریزیو رومانو گفته که الکسیس سانچز بعد یه سال به صورت آزاد به اینتر برمیگرده و قرارداد کوتاه مدتی امضا میکنه. اینتر میلان مثل اینکه اون جلو با آرناتوویچ و الکسیس سانچز داره خون سالمندان باز میکنه. جاندوکا دیمارزیو گزارش داده در صورتی که چلسی از موضع خودش کوتاه بیاد و به قرض دادن لوکاکو راضی بشه، باشگاه زیادی از جمله بارسلونا و روم وارد رقابت بر سر جذب این بازیکن میشن. حتی پاریس سن ژرمن هم اگه نتونه کلوموانی رو به خدمت بگیره، بیمیل به جذب لوکاکو نیست. علاقه روم به لوکاکو قبلا افشا شده بود، اما تمایل بارسلونا به این بازیکن ادعای جالبی که به تازگی از سوی خبرنگار ایتالیایی مطرح شده. مثل اینکه بعد از شایعه‌های فراوون راجع به لژیونرهای ایرانی تو این پنجره نقل و انتقالاتی، چراغ اول و سردار آزمون روشن کرد و رفت و به روم پیوست. فابریزیو رومانو هم این خبر رو تایید کرده، اما قبلش پدر سردار آزمون با یه استوری همه رو از این انتقال مطلع کرد. دیروز یه کاربری نوشته بود واسه اولین بار تو تاریخ خلیل آزمون یه خبر نقل و انتقالاتی موثق و زودتر از فابریزیو رومانو کار کرد. جاندوکا دیمارزیو هم گزارش داده که سردار آزمون امروز تو تستای پزشکی روم شرکت میکنه. همینطور توی اظهار نظر جالب و جنجالی گفته که سردار با هدف کمک به تیم مورینیو وفق پیدا کردن با شرایط تیم جدیدش، تمایلی به ترک جالوروسی تو میانه این فصل با هدف شرکت تو جام ملت‌های آسیا نداره. این احتمال وجود داره که ایران نتونه از یکی از بهترین بازیکن‌های خودش تو مهمترین تورنمنت ملی فوتبال آسیا بهره ببره. روزنامه آس اسپانیا استعفا بده. بعد از رسوایی تو جشن قهرمانی تیم ملی اسپانیا تو جام جهانی زنان، همه خواهان استعفای لوئیس روبیاس از ریاست فدراسیون فوتبال اسپانیا هستن. روزنامه میرر به یه جای دیگه نگاه کن. روملو لوکاکو تو برنامه‌های ماوریتسیو پوچتینو قرار نداره و مهاجم بلژیکی چلسی همچنان باید به فکر انتقال به یه تیم دیگه باشه. روزنامه استار صلاح تفرزن با وجود اینکه باشگاه الاتحاد پیشنهادی برای محمد صلاح با حقوق کریستیانو رونالدو ارائه کرده، لیورپول تمایلی نداره به اون پاسخ مثبت بده. روزنامه توتو اسپورت آلارم برای کیزا. باشگاه لیورپول در پی استخدام فدریکو کیزاست و 60 میلیون یورو برای اون کنار گذاشته، چرا که محمد صلاح وسوسه شده به پیشنهاد الاتحاد عربستان پاسخ مثبت بده. ممنون از اینکه امروز هم با من بودید. لایک و کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید بچه‌ها. خدافظ.